Jalan, jalan. Ne. Neras, jalan. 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 Ne. Ne kata ya? Yagonkas hast. Yagonkas hast. Yagonkas hast. باید تفتیش کنم. جلالکه؟ جنوبی یگید کسب‌های هر دوی ما نیز لحظه‌های مشکل دارد، حتی بسیار مشکل. راستی گپ رو گویم، زنتان نازن خانم حالا تنها با واسطه تجهیزات زنده است. با فکرم والدان اون کس در آلمانند. شما مرا میشنوید؟ درباره صدمه با آنها خبر داده اید؟ جناب یگید، اصلا چه خیلی به شما گویم، شما را امیدوار کرده نمیتوانم. در این حال همچون شخصی نزدیکی بیمار شما باید به یک قراری بیایید. کدام قرار؟ وصلک رو باید جدا کنیم. از وصلک خاموش کردن؟ یعنی از من کشتن زنم را طلب دارید؟ گوش کنید، حالتتان رو میفهمم. نه نمیفهمید. آخر با قراری دادتان همسرتان رو نمیکشید. خیر، از من چی میخواهید؟ اولین بار به این بیمارخانه آمدنم را خوب به یاد دارم. مثل دیروز بود. نازان ناگهان بیهوش شد. ما را شما پیشواز گرفته بودید، اما بعد فرزنددار شدیم. حالا اما حالا حیات بسیار بیرحم است زیجان خانم، اما از من وصلک مسلک کشیدن را نطلبید، زیرا همسرم اچوگ نیست. میفهمم. فهمیدن نمیتوانید. یگید خدای нас не мост. اون نگاه بین میکن. خوب؟ سردارم، دکتر همین توصیه را نوشته بود برای بچه همان خوراک مخصوص. نازان همین را گرفتنی بود. فهمیدم یگید. اونر با اون مشغول میشود. لطفاً از خط بیرون ایستید. کنی مرحمت.
مگر شما همین خیل نمیخواستید؟ محترم مخبر پلیس و عدلیه رعنا خانم، وقتی کار وظیفه‌دار در خانه زن و شوهر حالا باشد عقیب‌تر لطفاً. مایلش سرکمیسر، اقلا درباره واقع معلومات دهید. افسوس میخورم به این وظیفه‌دار نشدم. میگویند این جنایت را جلال نام یک کارمند بی‌خطری صادر کرده است. شما بهترش رفته غیبت و بافته‌های مجله ها را نویسید. ما اینجا با کارهای جدی مشغولیم. اما این کاری من است. این تنها یک خودپسندی است. چخیل دخترم؟ پدر در درون زنی را کشتند و شما نیز از این باخبرید. پس چرا اینقدر بی‌پروایی رفتار میکنید؟ دخترم کسب من همین. با هر جسدی دیدگیم دلم بیخود می شود. کارم را چخیل میکنم. کسب من هم وابسته به همین کار هست. اما غیر از این من باز انسانم. زیگ مشو دخترم. حیات ما را به یک جنگل بیکنار پرتافته است. قاعده همین است. بعضی ها عقیب گردی کرده میمیرند، دیگری جنگیده زندگی را دوام میدهند. پرزور شو، عقلت را به کار بر و حیات را ادامه ده. تکرار میکنم به گپی من گوش ده دختر جانم. ما حیوان‌های وحشی نیستیم کو. اما در طبیعت قانون‌های جنگل به کار میآید. ما انسانیم. اینجا باشد جنگل نه آبادی است. سلام. مرحمت فرمایید. ببخشید یک چیز رو پرسم. یعنی احتمالیت نجات یابی ندارد، همین خیل؟ اکا گوش کنید، شاید حالا وقتش نباشد. با مفید نکاحمان را هفته آینده در خانه کردن میخواهیم. با انگام گپ زدم. شما رو نیز ناراحت نمی کنیم انشاءالله. میدونید که مفید میخواد که توی در طرابزان گذارد. خواهرکم از لانه‌اش میپرد. این طور نگوید اکا جان. مفید در طرابزان مسئله خانه و کارش را حل کرد؟ بله اکا جان. از سبب خانه دار شویم کاری من هم در اونجا می شود. این هفته آخرینم در اینجا. جلال برسیبین. عجیب واقعه. پیشتر پلیس هم حتی کمیسر. نفقه خوری معیوف. عجب و چرا؟ انا راپورت. عصبانیتی زیاد، بدجهلی، بنابراین خودداری کردن نتوانستند. واه جلال کمیسر. عصبانیت زیاد ها؟ بله ما بیا. همین خوراک کودکانه دکتر فرموده رو گرفته به خانه ما رو. برای کودکی یگیت حالت روحیش خوب نیست. حاضر با کودکو با این کارها مشغول شده نمیتواند. همکار شدم پس دستگیری نماییم. هم خیلی؟ خوب شده است. ایستا یک لحظه. این را هم گیر و تو تانیس روزی رخصت. حل کرده بیا خوب؟ حلیم خانم این مکتوب شما. تشکر زیاد. نمی ارزد.
در داخلش هست؟ نمیبینیم مگر در درونش هست، در بین حسیبو. نگورز ابلهی به ناموس ایست در جایت به ناموس کلید ماشینت کجاست؟ کلید در جایش تو چی کار میکنی ای خدا زده؟ چی کار میکنی؟ ایست یاری تجلیل را دعوت کنید از پسی همین تاکسی التماس فراموش ماشینت رو نمیگیرم تستر مایلش فقط ضرر نرسونی. گاز را زد کنید التماس حاضر فقط ضرر نرسونی. به ناموس را بینید تستر چه بلا بود یا خدا این چیگه مسابقه دارن چی؟ زودتر رفتن نمیتوانید ایستا ترمز را زیر کن پرواز ماشین دستر الو 155 زودتر فرا تیز دستر دستانت را بردار نفرستان بیگناه را تگی چشم کردی هر روز سیاهی بدبخت اونها را زهرآلود کردن میخواستی به ناموس و از آسان گریختن میخواستی اینش برای افتخار جنایتکار باید جزایش را بیند پلیس خیز از جایت دستانت را بردار با ماشین تکیه کن مان دستانت را مان پای ها چلبانچیر مرکز در کوچه جوان هلباغلی زخمداری است تمام رفیق کمیسر بله یگید گوندوزال از خدمت تقویت نش اجالوب را دستگیر کردم امر کنید رفیق کمیسر یاری تجلی را انتظار خانم را گیرم سلاحم را با من کمی اجازت بچه ها برای کارهای رسمی بدتر وا میخوریم خب شما خواطر نشوید در راز رفیق کمیسر خب ما در کوچه چیوان خیمیاغلو یاری تجلی را دعوت کردیم عذر میخواهم خانم سرکمیسر هیگید ناعلاج بودم وقتی فهماندنی نیز نبود همین آدمی در زمین خوابیده در نزد مکتب نشه جلابی میکرد چی؟ نشه جلاب؟ چی خیل؟ سندیجت را برار چی شده است؟ به این نگرید کوکنار، چکیده، کناور هندی، خشیش یا چی گرک نیز مینامند ما بیشتر به نام دیگری مشهور است بنگ ای خدا جونه پسرتان چند سال است؟ 14
داری تاجیلی می آید؟ در راست رفیق کمیسر. بار دیگر از این سنگش ها میخری؟ با من گوش کن. مرا هرگاه در نزد دروازه مکتب وا میخوری احتیاط باش. خب گابزان مبادا ترکنده رو در کجا پنهان کردی؟ اگر نگویی از دستی من با آسانی خلاص نمیشوی. تو بر اینها رو نغز میدانم. مرد؟ چی شد؟ رفتیم؟ الو تیار است؟ می آیم. اعتراف کن. یلدوز سزر را کار زده کشتنت رو قایل شو. گنی؟ نه من نکشتم. شاهدان هستند ابله. آن زن پیش از مردن نامی تو را گفته است. نمیدونم. من گناهی ندارم. من وقتی که اونجا رفتم او که مرده بود. باز پیشتر پلیس بودایی. پلیس درو میگوید مگر ابله؟ یا از کار با سبب رزیلیت پیش کردم؟ مرا رزیل میگفته که خودش رزیل است. حجتهایم رو ندیدی مگر ابله؟ تو چه خیل پلیسی؟ چرا از کار رفتنم رو نمیدونی مگر ها؟ چرا از کار رفتنم رو نمیدونی میپرسم؟ نمیدونی؟ قایل شو. قایل شو. قایل شو. قایل شو میگویم. قایل شو. قایل شو. قایل میشوی یا نه؟ قایل شو. تیمور بیرون بیا. لبای سردار. تیمور تو چی در اکادمی نخونده ای؟ البته خوندم سردار. نه با فکرم نخونده ای. در درس بازپرسی خواب میرفتی چی؟ تو حالا هم با فکرم اساس و اصولهای بازپرسی را ناموختی. رفیق سردار. حاضر رو نظام نامه رو گیر از خود کن. ما برای هدایت راه راست اینجاییم. زود. خوب شده است سردار. جلال این چی حال است؟ چیزی نیست نجیب جان. بچه ها بعضی چیزها رو نادرست فهمیدند. اونها رو سرزنش نکن. خیر چیکار میکنی تو اینجا؟ یک آدمی به تقدیری به تقدیری به تقدیر. کو بگو بگم من بی تقدیرم. با در کلانم میگفتند پسرم بی‌طالعی گفتنی گپ نیست. لیکن معلوم می شود که هست بگم.
آدمی نزدیکترینم در نزد چشمانم نابود می شود بیغم. برادرم برک هلاک شده و کی میداند که کجاست؟ بیغم من اینجا آمدم برای حیاتی نو. بله با یک جهان ارزوها آمدم بیغم. میدرسکم شهید شد. حالا باشد مادری فرزندم هم سفری حیاتم در نزد دروازه مرگ. خاموش نیست آخر بیغم. با من چیزی بگو. من بی تقدیر نباشم پس خوشبختی چیست آخر؟ گفتم میتوانی. از چی سبب باشد و یادم شعبه در عدن نبوده که یک جای کار میکردیم اومد. یاداری شب یک جای نوبدار بودیم. خبر اومده بود کدام مست مغل کرده مردم را ناراحت میکرده است. تو رفتم مست را زقیبش دستگیر نمودی. او را به زمین خواباندی. دیدی که مست خسارت بوده است. من از کجا دارم؟ اصلا هیچ نمی نوشید. رفیقانش همون روز شوخی کرده با آب مینرالیش عرق اضافه کردند. او نیز پرواز کرده است. چی شد بعد؟ بوینگاه یا خسارت باید تا نگون تلخی پیدا نشد؟ تو چی ها میگویی؟ یک مو با من روبرو نشد. اما نه از او رو به زمین خواباندنم بلکه از شرمداریش. رحمتی آدمی خوب بود، آدمی با عزت بود. همون جوره های شوخی کرده اش رو خط زد، دیگر با آنها گپ نزد. چه روزها بودند. من تمام گفته هایت را گوش کردم جلال جان. از تو تنها یک چیز را میپرسم. آدم حربی بودنت را که میدانم و از سبب که تو را از پیش میشناسم تنها یک بار میپرسم. و این جنایت یگان علاقمندی داری یا نه؟ نه نجیب، همش گفتگیم برین. دادزنی های همون زن رو شنیده رفتم، اما الکی غرق خون خوابیده بود. مایلش جلال جان، تفتیش رو من خودم میبرم. نظام نامه بوده است، اصول بوده است، راهی راست بوده است. ای قاتل چی و راستی چی؟ رفیق کمیسر، این خانم ادوکت شخص گمانبر شده دیروزه. الا گونگار ادوکت جلال برسوین. حالا مهمانمون نجیب سردار پرسش میگذراند. از این حادثه یگان چیز در یادت مانده است؟ نجیب جان، بعدی با نفقه بر آمدنم خاطره هم نیز خراب گشت. مخصوصا چیزهای نو را آمیختم میکنم. بعضم چیزی 20 سال پیش گذشته را پرس به یاد میارم، لیکن دیروز چی خوردم پرس به یادم نمیآید. فهمم. اما یعنی دیشب پیش از فریاد زنی ها صداهای کشاکش آمد به گوشم. دیده‌ات رو به یاد آورده میتوانی؟ نه، تنها شنیدم. رفیق سردار، ادوکت این شخص آمد. سلام، الا گونگار ادوکت جناب جلالم. عذر، از اداره تعیین شده؟ نه، من ادوکت مخصوصی جناب جلال. حمایت شونده هم حقوق خاموش نشستن را دارد. جلالکه به شما زوراوری نمودن مگر؟ به من نگرید. اگر هنگامی پرسش به حمایت شونده هم زوراوری نموده باشد من شما را به محکمه میکشم. نه الا، چیزی نیست، تنها یک نافهمگی خورده. جلالکه گفتگیم بر این الا، چیزی نیست. با نجیب امیر شناس کنم، پیشتر همکار و رفیقم. از شناسایی شدم. سلام. الا، تو حال یکون مشکلی نیست؟ جلالکه من از پای کاری شما هستم. با پلیس یگان معلومات دادنتان شرط نیست. مایلش الا، تو رفتن گیر. جلال جان،
адвокати шахсӣ доштанатро намедонистам. ман ҳам. алперен дафтарамро чаро дарондӣ? боз кадом дафтар? хотираҳоям инро бин. чӣ кор карда истодаӣ? бозӣ дорам. аслан ту чӣ кор карда истодаӣ? чизҳои шахсиямро мерасию? инаш бас набуда боз дафтари хотираро дарондӣ, боз саҳифаи аз ҳама муҳимашро. ман накардам апа. не қасам нахӯр. о қасам мехӯрам. қасам нахӯр, бовар намекунам. апа гап назан. ана ин аксҳое ки аз ҷои ҳодиса бардошта шуд. штабре ки мебинед фарш пур аз доғи хун аст. ниёзӣ, ҳамон пайи пой дар куҷо буд? аз даруни ҳоҷатхона сар мешуд то берун мебаромад. тафтиш кардед? прокурор лозим надонист. ин пайи пойҳо аз киянд? ниёзӣ, барояш як ташхис омода соз. хуб сардор, аслҳояш дар компютери ман ҳаст. шуд, метавонӣ равӣ. кани ҷонакам, кани фотиҳакам, кани якам кушо даҳонатро. ҳозир мекафам ки рост намехӯрад. ин кӯдак хаб ҳам намекунад. чӣ кор мекунед? шикамаш бод доштагист. не бод аз куҷо? 2 соат аст лоло мекунем. чизе накурдааст. бод аз куҷо? агар хоҳед ба ман диҳед, ман як санҷам чӣ? вой чӣ кор кунем? оча ба апам ягон чӣ гӯед? вақти компютер бозӣ карданам халал мерасонад. бояд халал расонад. камтар дарс ҳам тайёр кун. дарсҳоямро кардам, бахилӣ мекунад. ҳозир бо ту банд шуда наметавонам. байнатон чизе бошад, худатон ҳал кунед. гир ҷонакам, гир. уф, мисли томи ҷерри ба якдигар халал мерасонанд. ҷонаки ман, кани давонатро кушо. намехӯрад ин кӯдак. апа, ман ҳам як бинам мешавад? кани ту як бор гир. биёр, оҳиста. ана ҳамин хел. ана. аҳа, оҳиста. ҷои ҳодисаро ба намор гирифтанд? имрӯз якшанбе ку. шояд масъул наомада бошад. вай сардор мақтул, яъне зани мурдагӣ, дар бораи шахси гумонбар ҳамеша шикоят мекардааст, аз он ки нороҳат мекардааст. ҳатто якчанд бор дар бозор доду вой бардошта зӯрӣ мекунад гуфта. баъд яъне яке аз шубҳаҳои муҳим дар бораи гумонбар ҳамин аст. гумонбар ҷалол бирсивен мақтулро таҷовуз мекардааст. ғайбату сафсата ё тӯҳмат набуданашро аз куҷо медонӣ? яъне мақтул як бор ба шӯъбаи милиса шикоят кардааст. хайраш ҳамин қадар сардор. ин зан дар ин ҷо чӣ кор мекард? дар кадом як дӯконе фурӯшанда будааст. ҳамон рӯз дар робарӯ бисёр шудааст. суратҳои пешниҳодшуда гувоҳанд ки пеш аз онҳо касе даромада наметавонист, ҳатто мо низ. яъне ин изи пойҳо прокурор ва полис наомада пештар низ буданд. салом. ва алайкум салом. рано, ту кабутарҳои хурди хабаррасонак дорӣ магар? як зоғе дорам, лекин хабаррасон ба ҳисоб намеравад. танҳо зоғи якрав. ту одамшинос ҳастӣ. гувоҳии дил. ягон пешравӣ ҳаст? ҳаст.
اینجا چیست؟ نمیدانم سردار. نباید. عاجل است. خوب ملش حاضر می آیم. می رویم. جناب مدیر عاجلاً به مجلس می‌گذارد. هنر اپا ممکن است به دیگر حجره گذرم. برای چی؟ هنی ما به حجره نوربانو گذاریم. هنی بیا بیا بیا. نوربانو تو بیرون برو. نوربانو گوشی ها را که ماندی نمیشنوی؟ بیا بیرون برای. رفتیم دخترم. رفتیم. انا فوتی هم آرام شد. انا دفتری من. ایویه همون رو از گوشت گیر ترسوندی. او چه باوریم نمیاد. دفترم رو شما درونده. چه خیلی دفتر نوربانو؟ اوف شما درونده. آخر اینجا طرز خوراکپزی بود. ها وایرا. اختای اوستا طرز خوراک رو میگفت. من هم سر و سیموار کنده گرفتم. ای از کجا میدونم نوربانو؟ اوف. اپا التماس کامپیوترم رو نرس. واژه رو قریب با اوخی رسوندم. این چی؟ شکلاتی دوست داشتد. درونش قلمفور موندگیستی. نه ما رو ببخشد برین. تو رو به اساس عیبدار نمودم. دفترم رو مادرم درونده است. خیر آشتی؟ با مزه. سیر شد. سیر که شد خوابش هم اومد. اوه چه مجلس بود. خوش نیازت را گوش میکنم. پای ها را تفتیش کردم. پای افزاری حجم 40-41 میپوشد. 60 کیلو وزن دارد. میان خط. مهمش چی؟ با پای پاها دقت کنید فرق میکنند. بله من حس کردم. چه گویم کمی به ترتیب. بله سردار. در وزن راهرویش یک بیرتی است. یعنی پای چپش یا شل یا لنگ است. یعنی شخصی زخم دیده. بله. ایسا از حاجت خانه آغاز میفتنم کلی؟ 40 که من میدانم جلال یا 44 یا 45 حجم میپوشد. لنگ پنگ نیست. اینجا چیزی دیگری هست. احتمالیتی است که پای افزال ها را یگان زن دیگری پوشیده باشد. چرا میپرسید؟ هر احتمالیت را فکر کردن لازم. ای کودک بیدار نشود. کمی پیش خوابش برد. غذای کودکان نخورد؟ خوراک کودکان را نخورد و لیکن گیره را بس کرد. رفیق سرکمیسر به دستتون یگون چیز شد؟ نه چیزی نیست. اگر غذا نخورده باشد پس چیکار کردید؟ به فکرم کودک دویدار شد.
шираш тамом шудааст. барояш шир биёр. рафиқ саркамисар шир барои кӯдак. یگید نوزان چه خیل شد؟ با اجازت شما من میروم. خوش اینجا چیست؟ انباری چیز چاره رفیق سردار، جایی که فراشان اشیا و لوازمات‌هایشان را نگاه می‌دارند. در اینجا چند فراش کار میکنند؟ والا بعضی ها را از کار گرفته دیگرها را به کار قبول میکنند. کار آنقدر پسندیده نیست. مشکل است البته. درای نیازی بله سردار. مین حالات جنایت را یافتیم. تو پای انگشتانی در بالای کار و در انبار بوده رو گیر. خب سردار. شامی صادر شدن این جنایت بازار محکم بود؟ بله، در بیانات نیز گفته بودم زمستان بازار ساعت 7 بسته است. تنها بعضی دکان‌ها برای حساب کتاب میمانند. مشتری قبول نمی‌کنند. یعنی دروازه بیرونی بازار محکم بود؟ البته. زنیز نمونه پای انگشت ها رو گیر. باشه سردار. لابه نجیب سردار. کی؟ این من الا خانم. الا خانم بفرمایید. نجیب سردار، با همکاران شخصی در دکان سومکا فروشی مردگی صحبت کردم. بچه های ما نیز واخورده بودند و من یک معلومات عجیبی پیدا نمودم. نمیدونم کارمندان شما این را پی برده باشند. گوش میکنم. با این جانم دختری صحبت کردند. گفت که یک شخصی میان قدی که نه آنقدر آدمی خوب مینمود بعضا به دکان آمده یلدوز را ناراحت میکرد. حتی یک روز پیش از واقعه نیز آمده بوده است. بس است. بیزار شدم از این کارها. به یگان ویرانکاری این آدم شاهد نشدم. چرا تهمت کنم؟ کاردار نشو. تنها گفتگیم را میکنی. رفته به میلیس شکایت میکنی که تو را تجاوز کرد. فهمیدی؟ نماشد چی کار کردنم را میدانی. مایلش. آن آدم لنگیده برآمده است میکل؟ بله، دختر همین خیلی بود. برای چی؟ به سرتان چی فکر آمد؟ این دختر شخصی گفتگی رو میشناخته است؟ نه، تنها درباره یلدوز یعنی مرده بودنش را میاندیشد. بعضا به دکان می آمده است. در اومدی گپ. هفته آخر در اونجا کار کردنش را نیز دیده است. فرار شده. الو خدای توبه، خاموش کرد. رفیق سردار، در اینجا کارم تمام شد. با من یک ساعت دیگر اجازت میدهید؟ سلامت باشید. علیکم سلام. شیرینا. سردارمون سلام گفتند. اوه جناب نجیب بین این قدر کاروبار سلام میفرستاده است. چی گویم؟ علیکم سلام. حلیمه، یگون مشکلی داری؟ بیمار هستی؟ نه، بیمار نیستم. کارهای هر روزه.
برو. سردار، خونی در کار بوده از مقتول بوده است. ایزی انگشتا به صدری لنگ منصوب است. نامی اصلیش جلال آزن. جلال؟ بله سردار. اکنون فهمو. تویی بیا. در بیانات داده شده چی گفت آواز فریاد مقتول گذاشته است؟ درستی بیانات را دیده میبرایم، اما شاهد نکن جلال از جلال بر این آوازها را شنیده است. یعنی نام جلال گذاشتن شنیق است؟ بله سردار. به همین هم دلیلی از همه مهم آید شخصی گمانبر شده از همینجاست. خطا میکنی. زود درباره همین آدم امر دستکشی را برآورید. جلال آزن نام کوچکی صدری لنگ. من به گفتگوی گمانبر میروم. لیکن سردار، گمانبر شده جلال برسوین یعنی شخص دستگیر شده کمی پیش از جانب پروکراتور به دادگاه نوبادار روانه شد و فکرم دستگیر شده تا سپید کرده شدن به حبس گرفته شد. چی؟ لابای. شنیدید نجیب سردار؟ بله اله خانم. اله خانم، مرا چرا خبردار نکردید؟ به شما تلفنی گفتنی بودم که خاموش کردید. به این هم وقتی که به شما زنگ زدم در پروکراتور بودم. به شما یک چیز دیگری گفتنی بودم. لیکن حاضر سرم چنان گرنگ است که سود هنوز آلات جنایت رو نیفته چخیل امر دستگیر کنی رو میبرارد؟ نمیفهمم. سببش به حد شبهناک نبودن جلالکه هم است. چرا؟ با سبب از حد زیاد عصبی بودنش از پلیس به نفقه گسیل شدنش را میدونستید. تفصیلاتش رو نمیدانم لیکن خبردارم البته. جلال در بسیار کارها قطعی سیر برین است. اولین جزا گرفتنش را میدونستید هنگام پلیس بودنش 1 سال از کار دور کرده شد. نه نمیدونستم. بعد از در یک جایگه کار کردنمان شدگیست. چندین سال پیش خیالم نیمه سالهای 90 جلالکه یک جوان تروریست بمبدار رو دستگیر کرده است. جوان تروریست در کجا پنهان کردن جای بمب رو نگفته در جاش ایستادگی میکند. در حجره پرسش جلالکه کمی زیادی به کار میبرد و او را مجبور میکند که جای بمب را نشان دهد، زیرا که وقت به نهایت تنگ بوده، حیات 10 نفر آدمان زیر خطر بود. جوان جانسخت جلالکه را به غضب می آورد و به چیزی نگاه نکرده جای بمب را نمیگوید و هرچی شده باشد همان روز می شود. جوان تروری سکته دل داشته است و از هیجان زیاد در جایش جان داده است و بعد سودبازی های زیاد گرفتار سکته دل بودنی آن جوان معلوم شده است. اما با این نگاه نکرده جلالکه را با مهلت 1 سال از کار دور میکنند. از این بدترش چیز میدانید؟ چی شده است؟ از ترکیش بمب 6 کس به هلاکت میرسد. تقریبا رسا 1 ساعت بعد از پرسش. جلالکه برای آن جوان تروریست و هم برای آن 6 نفر هلاک شده خود را هیچگاه بخشیده نتوانست. یک چیز میپرسم. درباره جلال اینقدر چیزها را از کجا میدونید؟ من ادوکاتش. لابای رانو. درباره گمانبر پلیس پیشتر از جلال برسوین یک چیزی مهمی یافتم رفیق سردار. چیست؟ خواهید به شما یک سرولایی میدهم در اونجا ما میخوریم. گوش دارم. کیتفت چه خیلی است؟ از تو همچون یک خاطره نگاهش دارم. مرگو ببخش.
پروا نکن. تو وظیفت را اجرا کردی. هم یک نافهمی به میان آمد. چلی که در تمام عائله داریمان میشد. درموش. نه، برای عیبدار کنی نگفتم. برعکس، عیبدار منم. همیشه یگان کمبودیت را میکفتم. دوغ میزدم، دست میبرداشتم. تو بخشی به من ظالم طاقت میکردی. برای جدا شدی به صد مراجعت نموده ای؟ عریضه هم این کار را باید زودتر خاتمه دهیم. نه به تو و نه به فرزندمان سزاوار نیستم. فرزندمان برای این را شنیدنت باید حبس می شدم. همین خیلی؟ خیره وکنانه. این باخری آخری نمان باشد. مرا با بخش گفتن نمی توانم، زیرا به این را گفتن رویم نمی شود. اگر یگان روز از دلت گذرد مرا ببخش. اگر نگذرد هم архиви рӯзномаҳоро дида баромадам. мақсади асосиам пайдо кардани маълумот дар бораи он ки чаро ҷалол берсевен ки полиси пешқадам буд пешакӣ ба нафақа гусел карда шуд. зеро аз вазорати амният дар ин хусус ягон маълумоте гирифта натавонистам. چی یافتی؟ маълумот дар бораи таркиши бомба ва ҳалокати якчанд нафар. ана лавҳаи яке аз рӯзномаҳоро нусхабардорӣ кардам. омадем. ана ҳамон хона. ташаккур сардор. بیچاره‌ام رو فریب دادم. جوانی خوب و بی‌ضرر بود اما فریب دادم. منو بدافتید. خالاجان آرام شوید. پسرتون سکته دل داشته است. وای وقتها کجایینم زنده بود. به همین هم بچه‌م دل کسل داشت. در نزد همون پلیس سکته دل شد. کجایینم نزد پلیس رفته جبران پولی خواست. دعوا کرد پول گرفت. اما وای پول نصیبش نکرد. رفته به قمار باید و جبران پولی پسرش را. پلیس یگان عیب نداشت. دخترها از خردسالیش میگفتند که اگر تا 30 سالگیش بزید خیلی خوب. حلیمه؟ رفیق سردار. خوب داری دارو میخوریم. تا باشید رفیق سردار. جلال با شناساییمون چند وقت شد؟ قریب 20 سال. باز 2 سال دیگر در یک جایگی نوبرداری کردیم. اما درباره تو بسیار چیزهای نمیدانستگیم بوده است. همین مسئله جوان بمب ماندگی چی شد؟
онқадар чизе барои нақл нест. дар дастам як ҷавон дар берун бошад 6 кас ба ҳалокат расид. ба ӯ масҳи дил карда мехелӣ? барои халос кардан кӯшиш кардӣ, ҳарчанде ки ӯ террорист буд. вазифаи мо куштан нестку наҷибҷон, зинда мондан аст. тарси ман аз он ҷавон набудку, аз бомбаи мондагиаш буд, аз шахсоне ки зери хатар буданд. лекин нашуд. тақдир. афсӯс ки аз дастам чизе наомад. дар масъалаи парвандаи ту пешравие шуд. дар болои ҳолоти ҷиноят хуни зани кушташуда ёфт шуд. ҷинояткор бо номи Садрии Ланг машҳур будааст. ҷалолозан? ӯро мешиносӣ? ӯро ман ба ҳабс гирифта будам. ҷалоли Ланг ё Садрии Ланг мегӯяндаш. одами ҳилагар. яъне туро мешинохт? чӣ хел намешинохт? ҳатто ӯро як-ду бор дар бозор дида будам. ба ҳар ҳол монанд карда будам он гоҳ. аммо маълум мешавад ки ӯ будааст. ман дар бозор шабона кор мекунам. як касро пурсидам, фарош аст. гуфт як ҳафта аст ки рӯзона меояд. хеле ҳайрон шудам. аҷиб. яъне фарош? бале, шояд. ҷалол, ману ту дӯстема мехелӣ? албатта. пас ту як чизе мепурсам, аммо шахсист. мумкин масъалаест ки хушад наояд, лекин пурсиданам лозим. бо сабаби асабонияти зиёд ба нафақа бароварданд. ин асабонияти ту кай пайдо шуд? бемории касбӣ, наҷибҷон. яъне чӣ хел? 13 сол қабл. полис! ҷиноятҳои ғайриахлоқиро медидам. як хабари фуҳуш омад. ба як хона рафтем. касеро дар як ҳуҷра ҳамоно дастгир кардем. одамро дастгир кардему. баъд ҳуҷраҳои хонаро кофтукоб намудем. ягон зане ҳаст гуфта медонӣ ку? қариб буд ки аз ҳуҷра бароям. ногаҳон овозе шунидам. овози гирья. овоз аз ҷевон меомад. дарашро кушодам. ва дар ҷевон духтарчаеро дидам. тақрибан 12-15 сола буд. зуд кушоед. ҳодиса ошкор буд. вай одами беномусӣ дар дарун буда падари духтар буд ва ҳамон духтари хурдакакро мефурӯхтааст. наҷибҷон, баъд аз духтарро ба мошин монда масъаларо фаҳмиданам, рост ба хона даромадам. палид, кӯдаки худро ба чӣ ҳол афкандӣ? чаро ба ӯ даст бардоштам? шояд хости худо буд. сабил, номард, разил, мурдор. ҳайвон, нобакор, ҳайвон бошара, ҳайвон бошара. одам беҳуш буд. ба ман бошад парвандаи ҷиноӣ кушоданд. пеш аз ин ҳам бо сабаби ҷавони бомбамондагӣ дар дафтари аъмолам сиёҳӣ пайдо шуда буд. онҳо маро аз кор хориҷ карданд. бе ин ҳам чизи дигаре аз дасташон намеомад ва ба нафақа бароварданд. баъди аз кор баромаданам бекор мондам. ба занам даст мебардоштагӣ шудам. кӯдакҳоро низ мезадам. ба замин занам бисёр тоқат карда натавонист. аз ман ҷудо шуд. баъди ҷудошавӣ ҳушам ба ҷояш омад. ба назди духтури асаб рафтам. аз ҳамон вақт аст ки дору мехӯрам. баъд ба намозхонӣ сар кардам. кор ёфтам. дар ҳаётам як поёнравӣ шуд. яъне баъд ҳамин воқеа рӯй дод. аллакай асабӣ гуфта ном баровардем.
خیر می شود. کسی را دور کرده نمی توانم. بعد از دستگیر شویم داروهایم را خورده نمی توانم. برای همین هم کمی عصبانیم. خفه نشو. استغفرالله. من خیزم. لیکن پیش از خیستن یک چیزی رو میپرسم. چی رو؟ و دختره که خورد چی شد؟ همون دختره که خلاص کرده. به خانه کودکان فرستادن. چه خیلی که میدونم ادوکاتی پیش قدم شده است. سلام، ایلگونگور، ادوکاتی جناب جلالم. حضور، از اداره تعیین شده؟ نه، من ادوکاتی مخصوصی جناب جلال. حمایت شونده‌ام حقوق خاموش نشستن را دارد. یک چیز میپرسم. درباره جلال اینقدر چیزها را از کجا میدانید؟ من ادوکاتش. سببش بی‌حد شبهه‌ناک نمودن جلالکه است. چرا؟ با سبب از حد زیاد عصبی بودنش از پلیس به نفقه گسیل شدنش را میدونستید. اکنون همش فهمم. او جلال جان، ما رو تمام کردی. انشالله از اینجا میبروی. خواطر نشو. این بچه چیکار کرده شده باشد؟ الو، یگید. این چی آواز؟ تو در کجایی؟ در کجا؟ تو ما رو خواطر ساختی. دستش خیل شد؟ دستم رو میسنجم سردارم. خیلش خیل؟ چیزی نیست سردارم. امروز بنوز خبرداری در آمده بودم. یک عکسی حجتی هم بود. از رنگش یک تا برآورده کلان کردم. تو چه ها میگویی؟ چه خیل روز خبر داری؟ تو اثرت این فکرها را دور کن. برای به خود نفرت کردن حق نداری. بر تو اثرت فکر کثافتی را. چشم آدم برای خوبی ها را دیدن آفریده شده است و همان حادثه ها همین خیل نظر کنی. همه چیز را کش دیده کثافت گفته میشینی و در آخر دیدت خنک شده از خود نیز نفرت پیدا میکنی. حاضر زود به خانه را دم گیر. کنی چشمم نبینه تو را. دارو. سردار، دو خبر دارم. یک ساعت پیش خبری پنهان آمده است. در بازار اوگور نون پاسبان را مرده یافتند. ای خدا. بله، امروز شخصی به ما حادثه را نقل کرده. شاهدی که آن را دیده است. حالا جلال در درون است. این جنایت رو صادر نکرده است. خبر دوم چیست؟ همین آدم صدری لنگ جلال آزن از روی یک خبر دستگیر شده است در نزدیکی بازار. در حجره پایان لباسهایش خونالود قاتل پاسبان بر این می نماید. کنی بینیم چی؟ بله، من کشتم. دست است. بیزار شدم از این کارها. به یگان ویرانکاری این آدم شاهد نشدم. چرا تهمت کنم؟ کاردار نشو. تنها گفتگیم را میکنی. رفته به میلیسیا شکایت میکنی که تو را تجاوز کرد. فهمیدی؟ نباشد چی کار کردنم را میدانی. مایلش. به جلال کمیسر نفرت داشتم. من از یاد نمیبرارم. در محبس خانه تنها با آرزوی انتقام میزیستم. بعدی فرار پیش را یافتم. اول به او تهمت کردم. مقصدم جلال کمیسر را نیز بحث گرفتار کردن بود. کوتاه کن. جنایت را چه صادر نمودی؟
یلدوز گفته هایم را گوش نمیکرد. همیشه راستکار بودن جلال را تکرار میکرد. دیگر او را تهمت نمیکنم گفت. سرم ویران شد. همانجا کار زدمش. فریاد برداشت. جلال نکن. در انبار چیکار شدی؟ ما روباهی پیریم. کلید را به دست آوردن دو کره دو و بازار همچو فراش به مدت 1 هفته به کار در آمدم. بعد از ترزه انبار گرفتی. چرا از در نبر آمدی؟ دقت را جلب کرده میتوانست. باید زیرکی میکردم لیکن خطا کردم خیالم. شما بر اینها خطا میکنید که ما شما را دستگیر میکنیم. به همین هم حتما خطا میکنید. آسبان را چی؟ او را نیستی کشتی همین خیلی؟ وقتی که از تو شنیدم دیوانه شدم. دیوانه شدی؟ من هم دیوانه شده ایستادم. تو را کشم چی؟ تو کشته نمیتوانی. برای چی بوده است؟ تو مثل ما نیستی. تو پالیسی. برید. یعنی شخص به همش قایل شد. تنها قایل شوی نه. در دست حالات جنایت صادر کنی و باز دلیل‌های زیاد دیگری نیز داریم. اوه خدایا شکر. بخشش عذر میخواهم. آنقدر کارداد نمینمایم؟ نه استغفرالله. بعضی حسیات‌ها ناگهان به پیش میآیند. جلال اکا را دوست میدارم. و دوست داشتن میارزد. اکای حقیقی برین. حتی پدرم برین. یا رفیق سردار خبرهای تلویزیون رو دیدید مگر؟ بخیر است؟ تماشابینان محترم، در بوم پلازای پالانداکین شخصی که هنوز کی بودنش معلوم نیست نشسته است. یگید! در نوار دیده نمیتوانیم. انا گروه نجات هم آمد. با فکرمون اول شخصی در بولو بوده را راضی میکنانند. الو جناب یگید. لبای افسوس همسرتون رو از دست دادیم. یگیدیست. شمایید محترم سردارم. خود را به دست گیر. آرام شو. چه ها میگوید سردارم؟ با من نگر. حیات قیمتناک است. ارمغان است که به ما داده شده است. ما آن را برباد داده نمیتوانیم. اکنون فهمیدم سردارم. شما فکر کردید که من یگان خودکشی میکنم مگر؟ من وی دفتر را از همه آخر وقتی که با شما صحبت کرده بودم محکم کردم. اکنون در سرم فکرهای بی‌طالعی نیست. من تنها برای هوای تازه گرفتن به اینجا برآمدم. بلندی ها را دوست می‌دارم.
نوشیدگی نیستی؟ چخیل نوشیدن سردارم. در حیاتم به دهانم نگرفتم. ناسا مرده است. فاتح هم یتیمان سردارم. هنوز چیلش نبر آمده یتیمان سردارم.